با همسر حلال خودش همبستری میکنه، این حلال رو با یه عمل زشت دیگر امین حلال حرام میگردن. همبستری با همسر حلال، از محل مشروعی خودش حلال، در وقت حیض نباشه، لواطت نباشه، حلال. در وقت همبستری با همسرش با فیلم مبتذل تماشا میکنه، با هیئت و شکلی که اونا هم بستری میکنه یا همبستری میکنه، این ناجایزه. کسی سوال کرده که آیا با پدر قبلگاه گفتن جواز داره؟ میگه مردم نه؟ آیا با پدر قبلگاه گفتن جواز داره؟ با بزرگان قبله حاجات، قبله مرادات میگن، کعبه دارین، قبله دارین، به بزرگان میگن آیا استعمال قبلگاه با پدر یا برادر یا مادر یا یک بزرگی استعمال چونین کلمات اجازه هست و جایز هست؟ همین سوال از رشید احمد گنگوهی رحمه الله شده در فتاوای رشیدیه، در مجلد اولش صفحه 515 از این بزرگوار پرسیده میشه و همچنین از علامه مفتی عزیز الرحمن که فتاوای دارالعلوم دیوبند نوشته کرده، از او بزرگوارم این سوال شده. هر دو جواب دادن که استعمال قبلگاه، قبله حاجات، قبله مرادات به یک بزرگ، به پدر ناجایز است و مکروه تحریمی است. ناجایز و مکروه تحریمی است. پدر احترام داره، محترم است، اما نباید در مدح، در توصیف حدگذری بشود، افراط شود. رسول صلی الله علیه و سلم حدیث 3445 بخاری است. حضرت عبدالله ابن عباس میگه من یک روز حضرت عمر را شنیدم که سر منبر این حدیث رسول صلی الله علیه و سلم را بیان میکرد. فرمود سمعت النبی صلی الله علیه و سلم یقول، ما پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم را شنیدم که میگفت، چی میگفت؟ لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم، شما افراد در مدح من نکنید، توصیف را به او حد بالا نبرین که درجه پیامبر را به درجه خدایی برسونید، درجه رسول صلی الله علیه و سلم به درجه خدایی برسونید، به او حد شما افراد در مدح نکنید، افراد در توصیف نکنید. کما اطرت النصارى ابن مریم، قسمی که نصارا، عیسوی ها و فرزند مریم که حضرت عیسی هستن افراد در مدح کردن، گفتن پسر خداست، گفتن خود خداست، نعوذ بالله من ذلك. پیامبر فرمود فانما انا عبده، من بنده الله هستم، فقولوا عبد الله و رسوله، شما بگوین بنده الله و رسول الله صلی الله علیه و سلم. بنابراین کلمه قبلگاه به پدر استعمال کردن یا به یک بزرگ استعمال کردن این مکروه تحریمی است. استعمال نکردن این بی احترامی به پدر نیست. ما کل عمر پدر گفتیم، دعا کردن در حقش، احترام پدر را به جا آوردن، به سر زو چیغ نکشیدن، توهین نکردن، پیشگپی نکردن، در مجلس از پدر بالا ننشستن، عیب پدر را نگفتن، این خودش احترام است. این خودش احترام است. محبت داشتن، نیازهایی که داره به اندازه توانت برآورده کردن، این احترام پدر است. پس اگر به پدر میگیم قبلگاه، پس ما افراد در مدح کردیم. علامه رشید احمد گنگوهی در فتاوای رشیدیه، علامه مفتی عزیزالرحمن در فتاوای دارالعلوم دیوبند میگه مکروه تحریمی است. استعمال قبلگاه، قبله حاجات به یک بزرگ، با یک پیر گفتن، قبله مناجات گفتن، این گفتن مکروه تحریمی است. استعمال این کلمات مکروه تحریمی است. ان شاء الله مطلب گرفته شد. مسئله دوم، کسی سوال کرده همبستری، در وقت همبستری با همسر و دیدن فیلم مبتذل جواز داره؟ این خواهد عقل سلیم من میگه که ناجایز است. در وقتی که کسی با همسر حلال خودش همبستری میکنه و این حلال را با یه عمل زشت دیگر امین حلال حرام میگردن سر خودش. همبستری با همسر حلال، از محل مشروعی خودش حلال، در وقت حیض نباشه، لواطت نباشه، حلال. ولی اگر کسی در وقت همبستری با همسرش با فیلم مبتذل تماشا میکنه، با هیئت و شکلی که اونا هم بستری میکنه یا هم بستری میکنه، این ناجایز است، این نادرست است. دیدن خود فیلم مبتذل حرام است. حتی عده‌ای از علمای شافعی گفته چیزی که نظر کردنش حرام است تفکرش هم حرام است. علامه ابن عابدین شامی در کتاب الحظر والاباحه
مجلد نهمش صفحه 613 میگه که از عده از علمای شافعی نقل میکنه چیزی را که نظر کردن به او حرام باشه تفکرش حتی حرام است. گفته اگر کسی در وقت جماع، در وقت همبستری با همسرش فکر زن دیگر را بکنه، با همسرش همبستری میکنه، زن دیگر را تصور بکنه که گویا ما با او زن همبستری دارم، حتی گفته این نادرست است، این ناجایز است. یا مثل کسی گلاس آب را میگیره، آب پاک، داخل گلاس دو سه تا رفیقا هستن، گلاس ها را با هم می جنگانند، با هم تماس میتن، مثل که شرابی ها گلاس شراب را با هم تماس میتن. این گفته ناجایز هست. اذا شرب العبد الماء على شبه المسکر کان ذلك علیه حراما. گفته این آبی که پاک است و زلال هست اگر را به شبه مسکر، به تشبه که خود را به قصد در آوردن به حرکاتی که یک شرابی میکنه، حرکاتی که یک شرابی میکنه، یک گلاس گرفته در پای گلاس دیگه می جنگانه شد، این هم نادرست است و ناجایز است. بنابراین در وقت همبستری با همسر شریعت گفته که بگو بسم الله اللهم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا، و به همراه همسرت همبستری بکن تا فرزند صالح نصیبت شود. در وقت همبستری با همسر با فیلم مبتذل همبستری بکنی، فرزندی که از این نطفه به بار بیایه او چگونه فرزند خواهد بود؟ از او چی توقع خواهد رفت؟ امروز زیاد است، این سوال زیاد میشه، از طریق گوشی هم میشه. به همین خاطر من خواستم اینجا ایره جواب بتون. بناهن دیدن فیلم مبتذل خود حرام، وقتی حرام شد پس هر جایی که ایره استعمال بکنی و حرام است. پس اگر ما کم عقلانی فکر بکنیم، خیلی بی‌حیایی نیست، خیلی بی‌شرمی نیست که همسرت جسم مرد دیگر رو، شرمگاه مرد دیگر رو، حرکات مرد دیگر رو او تصور بکنه در وقت همبستری، و او تصور بکنه که او مرد به همراه به همبستری داره، و تو هم تصور کنی که او زنی که داخل او فیلم هست به همراه همبستری داره. این خشونت به بار میآید، محبت را از بین میبره، کینه ها پیدا میشه، کدورت ها پیدا میشه، انسان بی‌حیا میشه، انسان دیگه به همسر خودش اشباع نمیشه، به همسر خودش اشباع نمیشه. علما گفتن اونهایی که به فیلم مبتذل عادت کردن، گفته محارم نمیشناسن، محارم نمیشناسن. این خواهر است و این مادر است و این عمه است و این خاله است، این رو باز نمیشناسن. بنابراین در وقت همبستری با همسر شریعت گفته که بگو بسم الله اللهم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا، و به همراه همسرت همبستری بکن تا فرزند صالح نصیبت شود. در وقت همبستری با همسر با فیلم مبتذل همبستری بکنی، فرزندی که از این نطفه به بار بیایه او چگونه فرزند خواهد بود؟ از او چی توقع خواهد رفت؟ امروز زیاد است، این سوال زیاد میشه، از طریق گوشی هم میشه. به همین خاطر من خواستم اینجا ایره جواب بتون. بناهن دیدن فیلم مبتذل خود حرام، وقتی حرام شد پس هر جایی که ایره استعمال بکنی و حرام است. پس اگر ما کم عقلانی فکر بکنیم، خیلی بی‌حیایی نیست، خیلی بی‌شرمی نیست که همسرت جسم مرد دیگر رو، شرمگاه مرد دیگر رو، حرکات مرد دیگر رو او تصور بکنه در وقت همبستری، و او تصور بکنه که او مرد به همراه به همبستری داره، و تو هم تصور کنی که او زنی که داخل او فیلم هست به همراه همبستری داره. این خشونت به بار میآید، محبت را از بین میبره، کینه ها پیدا میشه، کدورت ها پیدا میشه، انسان بی‌حیا میشه، انسان دیگه به همسر خودش اشباع نمیشه، به همسر خودش اشباع نمیشه. علما گفتن اونهایی که به فیلم مبتذل عادت کردن، گفته محارم نمیشناسن، محارم نمیشناسن. این خواهر است و این مادر است و این عمه است و این خاله است، این رو باز نمیشناسن.